دوستان عزیز امسال تا آخر سال لایحه کشی راهی نوی آبیگرد نورآباد رو به انجام میرسانیم و سال آینده بنیاد این راه با مسافه 86 کیلومتر شروع میگردد. مبلغ 350 میلیون دلار امریکایی 3.5 میلیارد سومانی 6 کیلومتر نقل کنده می شود. من این را برای چی گفته ایستادم؟ من وزیر نقلیات کوشش کنید بیشتر ساختمانچیان در این объект کار کنند. کمش داد 2-3 سال کار می روست. کمش یعنی 2-3 سال در نزد خانه معاش بلند دور نمی رود. اینش سرسان نمیشه، سرگردان نمیشه. راهسازی هم اینا سند سند بلندی حرکت تجربه داریم. کارهایی هست که دستی هم در وای میشه. نقکنی هم 6 کیلومتر نقل گفتن. این هم وای میشه. غیر این با همین جا با اینجا هم نقکنی میشه. قبوری گاز این هم قریب 70 کیلومتر نقل میکنن. با همین دودود نوعی شما میگذره. این حیات آبادی پیشرفت برای من از صاحبکاران و تاجران روابط نوعی. من در شهر مسکو بودم با صاحبکاران نمایندگان جمعیت‌های شهروندان تاجیکستان که در روسیه کار و فعالیت میکنند ما ملاقات داشتیم. مثلا از وادی رشت از ناحیه شما هم از آن جمله اونا آماده کار هستند. فقط از شما وابستگی دارد. زاکرزاده یک نصیحت کنید یا که در مسکو یا که در دمیجه دعوت کنید یا که رفته در مسکو باشد در یک منطقه دعوت کنید روی خط کنید اونا میدونن که در کجا کار میکند چه امکانیت دارد از کدام ناحیه است با همراهشون صحبت کنین. اقلا در زادگاهشون یگان چی سازن و آماده هستن. اونا دعوت کرده به همکاری دعوت کردن در کار. یعنی از ما و شما وابستگی دارد. نشاید یک گوشه دیگر آباد 100 متر راه را اسفالت پوش میکنن یا که یک دهات آب میارن ولی دیرکسیون ساختمانی مسئله آب را کار کرده ایستاده است و شاید پرابلم آبی مرکزی نوعی حل میشه. این سال ماه سپتامبر اگریگات دیم بیرگوی برخی آبی روغنا به استفاده میتیم. بسیار این واقعه تاریخی هم خیلی کیا دارد بسیار در روی داشته باشند. وقتی ما ساختمان اولین کارا در همینجا سر کردیم یک چوریستان بود یک آفتابرویه میسوختی افتاده ولی یک شهر شده است. شهر شما زیبا اینا باز زیبا کردن در کار. همدیاران عزیز از هر سفری پیشوای معظم هر قطره آب این دیار شیرین شود چو شهد هر پاره سنگ این وطن لعل و گوهر شود. حضور مبارک دیدار مبارک قدم های مبارک فرزند مبارک قدم ملت بر دیده های همه ما مبارک باشد. سلامت باشید. سلامت باشید. محترم پیشوای خیرتمند و جوانمرد ملت ما شکرانه میتونیم از وطن آباد و کشور آزاد ملتی با فرهنگ و شما پیشوای با تدبیر و بنان خاک قدم ها و گرد دامان شما را ما مردم ناحیه نورآباد بر دیده های خود عزیز میدونیم و شما را خوش آمدید میگوییم. خوش آمدید. بسیار خوش آمدید. از دل و جان خوش آمدید. صدقا خوش آمدید. من میرزامدین اصلانو سابقه دار مهنت هستم. آیدی کارنامه و کارنمایی های شما مردم جهان گفتند و میگویند و بعد نیز خواهند گفت ولی بنده میخواهم
تنها آیید مرتب صلح‌آفرین شما چند حرفی بگویم. شما پیشوای معظم پیش از همه همان جوانمردی هستید که به خاطر رهایی وطن اجدادی از پراکندگی و نجات جان ملت بارها از جان خود گذشته اید. سروری ملت سرسان تاجیک را در آن ایام بجز شما کسی دیگری به عهده گرفتن نخواست. خیلی خوب یاد دارم در جلسه تاریخی 16 شورای عالی از لحظه رئیس شورا انتخاب شدند شعله امید و باوری را به مردم وطن افروخته گفتید من برای استقرار صلح در تاجیکستان و برگرداندن همه گریزه ها تیار هستم جان خود را نثار کنم. مردم من به شما صلح میارم. صلح. شما این سخن نجابت و تاریخی را بر ملت در آن ایام گفتید که فریاد و ناله مادر تاجیک از مرگ فرزند فلک را میلرزانید. در آن ایام گفتید که گریزه تاجیک میان دریای سرکش حتی جان فرزند را از غرق شوی نجات دادن نمیتوانست. در آن ایام گفتید که فرزند ملت تاجیک در ملک غریبی سرسان و سرگردان نام گفته جان میداد. انا در همون گونه ایام شما با خرد ازلی توانستید گروه های مخالف را یکجا سازید و به وطن سنگ و چوبی وطن خس و خاری وطن صلح و وحدت بیارید. حلالت باد. حلالت باد جوانمردی مبارک قدمی ملت و این ناموسی وطنداریت. حلالت باد. یک جا تشکر. یک جا تشکر. خدمتی هم است. خدمتی خرد و بزرگ مملکت است. اگر مردم ما را دستگیری نمیکرد در همچنین یک کادر بسیار جوان وقت تجربه کافی دولتداری هم نداشتم به این روزا نمیرسیدیم. من شکرانه اون میکنم که خرد و بزرگ ملت تاجیک خلق تاجیک در پهلوی ما بودن دستگیری هم کردن. از اون جمله شما. من هیچگاه فراموش میکنم سفرهای اولینی که من با ناحیه شما داشتم مرکز ناحیه کوهن بعضا دیههای دوردست نزد مردم آمده بودم. او اراده مردم تاجیک در نزد رهبر خودش جمع شدن متحد شدن دستگیری کردن. بسیار بسیار من جوان بودم نه واقعا 40 ساله بودم نه یک چند روز شده بود تجربه اونقدر دولتداری هم نداشتم. این هم خیلی واضح این برای بیغت زیبا است. در کاخ ارباب کلوبی کلخوزی بود. همین تخته چوبی زدگی بود ستال است. این خیلی نه چوبی تخته دراز همین خیلی ورقی خوش ماندن پیشنبه روشکن قلم. نه حکومت بود نه رئیس جمهور بود نه هیچ کس نه یاردمچی داشتم. از صفر یک جای خشک خالی رحمت که امروزا بیاد است. این در عرفه جشن 28 سالگی قرار داریم و من بسیار میندارم میره خدمت من دائما برای من دادم میگم تاکید میکنم این خدمت تنها یک رهبری دولت نیست. این خدمت قهرمانانه خرد و بزرگ ملت تاجیک است که به این روز رسیدیم. بله ما باید هیچ جگاه حیات مانا برای تا وقت برای همین هم هستم برای ملت وطنم خدمت میکنم. انا من همین تا وقت زمانی که هست سجده میارم به پیش خاکی پای ملت تاجیک مرا از روز اول سیاستی پیش گرفته ما را دستگیری کردن. بسیار من نگاه کردم پیشواز گرفتن خیلی آمادگی دیدن دیگر روی جوان ها را.
هم جوان پسران دختران مردم زنها دسترخوان تمام تیار کردن اوی شکران من نگاه کردم هم روزای سخت با یادم آمد که چی نخورد ملت تاجیک چی روزای سخت سنگینی نبود همه در غم جان بودیم آیا زنده میمونیم یا نه آیا وطن ما صلح میشته باشه یا نه نه خانه همسایه رفته میتوانستیم نه خانه یار و دوست و خویش اقربا همه در غم جان بودیم حکم فرما و حکم چید یراقی غیر قانونی سلاح بدستان و جنایتکارا بودن شما وای کردیتان با حاضر مشار بودن مندکار است متحد بودن مندکار سرجم بودن مندکار ما یراقی یاسایی نداریم بزرگی ملت تاجیک این وحدت ملی است سرجمی ملت است انا همین چیزا فراموش نکنید اگر همین وحدت ملی جاویدانه باشد ما متحد باشیم یگان ابرقدرت یگان دشمن بینیش در آورده نمیتونه آباد کردن کاری آسان نیست یک ساله نیست 2 ساله نیست 10 ساله ها 100 ساله ها فرزندان سرسپرده در کار فرزندان جانیسا در کار که این دولت کند دولت های ترقی کرده در 1 سال و 10 ساله نشدن 100 ساله ها زحمت کشیده به این روز رسیدن انا ما هم برای همینم ساحه علم و معارف میگیم که نورسا را تربیه کنیم جوانا را تربیه کنیم خب امروزه نورسان و جوانا را که آینده دولت خود را وطن خود را خب ملت خود را صاحبی کرده توانند بنیاد کنند سازند آباد کنند سروری کنند ملت با سواد باشد دولت همانقدر رشد میکند ترقی میکند پیشرفته میشود خدمت‌های شما پیشوای معظم در جهان نظیر ندارد میتوانم برای این گفتم از سازمان ملل متحد دلیل بیارم که گفته بود تاجیکستان یگانه کشور است که راهبرش مخالفین مسلح را برگردانیده با یراق و اسلحه در پهلوی خود جا داد و سر قدرت دولتی برآورد تجربه صلح‌آفرینی شما باشد از جانب جامعه جهانی همچون یک پدیده بسیار هم بزرگ تاریخی امروز قبول گردیده است و ما تاجیک‌ها با افتخار و سر بلند میتوانیم به تمام دنیا بگوییم که تجربه صلح شما ای مرد با خیرت تا مشتری و زهره کیهان رسیده است همزمان شما معمار کاخ وحدت و مؤلف کتاب صلح که مردم جهان شما را همچون فردی بشردوست قوی اراده و وطنخواه احترام دارند علاوه بر همه گفته‌های بالایم شما نظر کرده پروردگار هستید مردم خلق تاجیک تربیه کرد مردم تربیه کرد مرا خلق تربیه کرد مردم ناحیه نورآباد همین طبق رمزی سرجمی و بهمایی و وحدت میدونند ما همچون نشانه اخلاص و سپاس مردم و وحدت ابدی ملت پایه‌گذار شما هستید امید داریم که همین تحفه ما را از ما قبول میکنید وطن ما را آباد کنیم زیبا کنیم از همه مهمش تیج آرام باشیم رشد سیاحی را انکشافتیم دیگر را بیان بکنیم هر چی که داریم هر چی هنری که داریم میوه داریم سبزوات داریم گیاه شفابخش داریم اصل داریم کارتوشکا داریم خب برای این فروشیم درآمد بگیریم زندگی که ما ندست کنیم چی هنری که دارید بکنیم زندگی را نظم میکند خب سطح صفت زندگی را خوب میکند فرزندان را برای درست هدایت میکند آبروی ناحیه بلند میشود یک جهان تشکر سلامت برای پیش‌آزگیری صمیمیتان یک جهان تشکر سلامت باشید سلامت باشید